سلام، امروز با یه ویدیو متفاوت برگشتم. دوستای قدیمی میدونن که در این کانال بیشتر درباره موضوعات مهاجرتی صحبت میکنیم و زندگی در نروژ. اما خب این اواخر احساس کردم که خیلی براتون بالای منبر رفتم و نمیخوام که کانال خسته کننده باشه. گفتم که ما بین ویدیوهای مهاجرتیمون یه مقدار فان هم داشته باشیم. بر همین امروز آنباکسینگ داریم. یعنی چی میتونه باشه؟ دوستانی که تازه به جمع ما پیوستن، به زندگی من در نروژ خوش اومدین. اگه هم تازه سابسکرایب کردین حتما توی کامنت بهم اطلاع بدین، اینجوری هم با هم بیشتر آشنا میشیم. و اگر هم سوال و موضوعی بود درباره نروژ میتونین توی کامنتتون بپرسین و اگر من اطلاع داشته باشم حتما براش ویدیو میسازم. تمام موضوعاتی که در این کانال براش ویدیو ساختم موضوعاتی بوده که خود سابسکرایبرها تقاضا کردن. چند تا از یوتیوبرهای فارسی زبان البته قبلا به آنباکسینگ و بررسی این گوشی پرداختن، با این تفاوت که اکثر این بررسی ها بدون اینکه این گوشی به دستشون رسیده باشه انجام شده و یا حتی افرادی که این گوشی رو داشتن بررسیاشون خیلی ابتدایی بوده. خودشون تو ویدیوهاشون توضیح دادن که یه مدت کوتاهی گوشی دستشون بوده و فرصت زیادی نداشتن و این یه بررسی اولی است. میشه گفت که فقط مشخصات فنی این گوشی رو توی ویدیوهاشون توضیح دادن. ما این گوشی رو از سوئد سفارش دادیم. 3 یا 4 روز طول کشید که به دستمون برسه. بیشتر از این معطلتون نمی کنم. بریم سراغ آنباکسینگ هیجان انگیز امروزمون. همونطور که میبینین نسبت به سری قبل یعنی اولترا 20 خیلی باریک تره. دلیلش هم اینه که شارژر رو از داخل این جعبه حذف کردن، یعنی باید شارژر رو جدا خریداری بکنین. که امروز هوا سرد بود، پستچی آورده دم خونه، هنوز گوشی یخه. خب بریم محتویات داخل جعبه رو نگاه کنیم که چیز خاصی نیست غیر از پین و کابل رابط که نیاز به شارژر داره و البته دفترچه های راهنما. یعنی بهترین احساس دنیا باز کردن یه وسیله جدید و در آوردن پلاستیکاش. خب رنگش هم که همونطور میبینین با تغییر نور رنگ متفاوتی از خودش نشون میده. چیزی که درباره این گوشی خیلی توی همه ریویو ها شما میبینیم و همه ازش تعریف میکنن، طراحی جدیده. یعنی البته هنوز این برجستگی رو شما در کنار دوربین ها میبینین که خب فکر نمی کنم به این زودی بتونن رفع کنن که این قسمت هم با بقیه بدن یکی بشه. ولی کار جالبی که توی اولترا 21 انجام دادن، یک پارچش کردن با این قسمت اطراف فریم که باعث میشه خب شکیل تر باشه نسبت به مدل های قبلی. خب تایپ کردن اصلا باهاش بر من راحت نیست، با یه دست، یعنی باید 2 دستی کار بکنم. بعد چیز دیگه که خیلی نظر رو جلب میکنه سنگین بودنشه، خیلی گوشی سنگینیه. و بریم که روشنش کنیم. بله، بیاین اینو مقایسه بکنیم از نظر سایز و
اندازه کنار گوشی قبلی من هواوی و به همه زبانا داره خوش آمد میگه. خب بالاخره وارد شدیم. کیفیت اسکرینش همونطور که میبینید خیلی خوبه. خب همونطور که میبینین کیفیتش همونطور که انتظار داشتیم واقعا خیلی خوبه. هنوز من به عنوان عکاس تصورم اینه که گوشی ها خیلی هنوز جا دارن که بتونن جای دوربین عکاسی و لنز های خیلی خوب عکاسی رو برای عکاسی و فیلم برداری بگیرن. حالا اینکه 4 تا دوربین داره 40 تا دوربین هم بذارن روش به پای دوربین و لنزهای عکاسی من نمیرسه، ولی با این حال سلفی 40 مگاپیکسلی برای کسی که روی سوشیال مدیا خیلی فعال هست، مرتب میخواد عکس و فیلم و لایو بذاره، واقعا خیلی گزینه خوبیه. 40 مگاپیکسل سلفی برای دوربین سلفی، دوربین اصلیش نه. الان من در کنار گوشکوب خودم اینو قرار بدم. کنارهاشو که نگاه میکنین خب همینطور که میبینین از نظر سایز و ضخامت این گوشی هواوی من وزنش هم خیلی سنگینه. خب طبیعیه به خاطر همه سخت افزارها و دوربین هایی که روش نصب شده. خب از لنز این دوتا گوشی کاملا مشخصه که جای مقایسه باقی نمیمونه، ولی خب میریم که چند تا عکس با گلکسی 21 بگیریم ببینیم این همه ازش تعریف میکنن واقعا ارزش داره. الان من تقریبا نزدیک به سطح زمین گوشی رو گذاشتم، یعنی واقعا مثل لنز ماکرو شما میتونین به سوژه نزدیک بکنین لنز رو بدون که تار بشه، کیفیت از بین بره. و الان زوم 1 برابر، یعنی تا این حد جزئیات رو میشه باهاش گرفت. Vi skulle tatt med selvkritikk, egentlig. Da kan du snakke farsi. فارسی سلفی استیک یادمون رفت، برای همین کله اریک معلوم نیست. بعد میتونیم الان کیفیت صدا و نویز و ایناش هم امتحان کنیم که ببینیم صداش چجوریه. خب الان مثلا میتونیم سویچ کنیم که تصویر ویدئوی اصلی ویدئویی باشه که از خودتون دارین میگیرین، بعد
تصویر روبرو توی کادر کوچیک‌تر باشه، ولی نگاه میکنیم مثلا دوربین اصلی و دوربین سلفیش تقریبا کیفیتش یکه، یعنی واقعا اونقدی فرق نیست. خب این یکی از ویژگی‌های خوب این گوشیه برای افرادی که مرتب نیاز به فیلم برداری از چند جهت دارن. باعث میشه که در وقتشون صرفه جویی بشه، حتی ممکنه دیگه نیاز به دستیار فیلم بردار هم نداشته باشن. و خب بعضی از بررسی کننده های گوشی گفتن که خیلی ویژگی مهمی نیست، ولی میگم اگر شما نیاز بهش داشته باشین اتفاقا به نظر من خیلی کار هوشمندانه‌ای بوده از طرف سامسونگ. و این هم ویژگی دوم خوب این دوربین که شما بعد از عکاسی امکان ادیت بک‌گراند رو دارین. یه سری ایراد گرفته بودن که بک‌گراند این گوشی در حالت پورتره خیلی غیر طبیعیه، بیش از اندازه تاره، اما شما میتونین اون تاری رو کم بکنین، حتی رنگش عوض بکنین، حتی کلا بک‌گراند رو حذف بکنین. پس احتمال میدم بررسی کننده هایی که به عنوان نقطه ضعف به این موضوع اشاره کرده بودن به دلیل اینکه فرصت کافی برای کار کردن با این گوشی نداشتن، از این ویژگی اطلاع نداشتن که میشه ادیت کرد عکس‌ها رو و اصلا تاری بک‌گراند موضوع خاصی نیست برای این گوشی و به نظر من اتفاقا خیلی هم تاریش قشنگه، ولی خب سلیقه‌ایه. این گوشی قیمتش حدوداً میشه گفت 1/2 1/3 حداقل حقوق توی نروژ هست، ولی باز اگه از من بپرسین از نظر من برای کسی که استفاده از حداقل 50-60% از قابلیت‌های اینجور گوشی‌ها نمی‌کنه، اصلا توجیه اقتصادی یا منطقی نداره خریدش. این نکته رو گفتم برای عزیزانی که توی ایران هستن. خب مسلماً این گوشی گرانتر عرضه خواهد شد، خریدش هم مسلماً به خاطر سطح درآمد مردم سخت‌تر خواهد بود، عده کمتری میتونن خریداری بکنن. فقط هم میخواستم بگم که چیزی که ازش استفاده نمی کنیم برامون کاربرد چندانی نداره، خیلی نباید حالا قصه‌ش رو بخوریم که نمیتونیم داشته باشیم. این نظر شخصی منه و امیدوارم که اون دوستانی که حالا به اصطلاح خودمون گوشی باز هستن و خیلی گوشی علاقه دارن خیلی بابت نداشتن اینجور گوشی ها قصه نخورن. این آنباکسینگ همچنان ادامه دارد. علاوه بر اون اسمارت تگی که توی باکس من به شما نشون دادم، سامسونگ برای ما یه سورپرایز دیگه هم داشت که روز بعد برامون با بسته پستی رسید. آنباکسینگ اون رو جدا براتون انجام میدم. برای همین اگر هنوز نوتیفیکیشنتون روشن نیست توصیه میکنم که روشن کنین و اون آنباکسینگ رو از دست ندین. میتونین برام توی کامنت بنویسین که حدس میزنین سورپرایز سامسونگ چی بوده. و نکته دیگه اینه که هنوز این قسمت اطراف لنز برجستگیش خیلی بلنده. یه دونه کیس من اینجا دارم که میتونیم روش امتحان بکنیم. این تا حد زیادی این ایراد رو میپوشونه، ضمن اینکه خب بالاخره از بدنه گوشی هم محافظت میکنن و میبینین که این قسمت دیگه ما مشکل اختلاف ارتفاع نداریم و وقتی گوشی اینجوری رو زمین هست به اصطلاح لق نمیزنه. اما خب دیگه اون رنگ خوشگلش رو نمیتونی ببینی. اما یه مزیت دیگه که داره اینه که دیگه به صورت قبل لغزنده نیست. این قاب اطرافش مثل قاب فابریکش حالت لغزندگی نداره. من اینو خیلی راحت تر دارم تو دستم میگیرم بدونی که دستم سر بخوره. و البته توی آنباکسینگم یه اسمارت تگ بود اگه توجه کرده باشین در اول ویدیو. اینو در واقع سامسونگ به عنوان اشانتیون گذاشته داخل بسته. ما مبلغی براش پرداخت نکردیم، حدود 350 کرونم فکر کنم قیمت اسمارت تگ باشه. نمیدونم توی ایران خیلی ازش استفاده میشه یا نه، توی کامنت برام بنویسین که اگر کسی استفاده کرده یا نه. اما یه ویدیو جداگانه برای این میسازم برای که خیلی وسیله کاربردی
و جالبی هست، با وجودی که قیمت خیلی بالایی هم نداره. و این هم قیمت پرداختی برای این گوشی توی نروژ 13192 کرون با هزینه ارسال و پست و اینا شده بود. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. خیلی مرسی برای کامنت و لایکاتون. میبینم که همین الان سابسکرایب. خب دیگه وقتشه که ما این گوشی رو برگردونیم به صاحب اصلیش. راستش بچه ها این گوشی دزدی بوده، خبر یعنی که الان شروع کردیم به فیلم گرفتن. حدود 30-35 متر فاصله داریم با زمین سگ ها که دارن بازی میکنن. الان زوم 1%، 1 برابر، زوم 3 برابر، زوم 10 برابر و 30 برابر. هنوز میبینید زوم 30 برابر جزئیات موهای سگا رو قشنگ راحت میتونید ببینید. موقع فیلم برداری لرزش زیادی هم نداره، یعنی واقعا استابلایزرش خوبه، خیلی کمترین لرزش، بدون اینکه اصلا از سلفی استیک یا ترایپود استفاده کنیم. الان دوربین روی دسته داریم عکس و فیلم رو میگیریم. بدون اینکه لازم باشه خودش سریع سوژه رو پیدا میکنه و روش فوکوس میکنه. فوکوسش خیلی اسمارت، سریع هر قسمتی که شروع میکنی فیلم گرفتن بدون اینکه لازم باشه خودت فوکوس کنی پیدا میکنه، سوژه رو فوکوس میکنه.